بدن فکر راینا میزن دفنه زخمی حللی پولیس اخبارجی خبر بکنم دی ملاعین کنی دشمنی خیمگاهی رو حمله کسده خبر بکنه برداشت مسوم بخموی کدرون بکوشش بزنو چی کسر بیومد لی ملاعین کن که دانا دین مد بنا که تی غیرت کن لتی صوبین غیرت من سوم احرار سوم که تی غیرت کن لتی صوبین چی کسر بیوسد به حسین عباس نا تا تو بودی خیمه ها رام بود دشمنم در کربلا ناکام بود بعد تو دشمن هیاهو می کند وحشیانه بر حرم رو می کند کسر بیوسد عباس یعنیت بینمزو خیمگاه حرامت با یعنیت بینمزو خیمگاهی متن فمد با یعنیت بینمزو دشمنی حمله که فمد با لیکن دلی دشمنی وحشیانه حمله کربنا خیمگاهی متن منا جادر کن غار لفانا عباس زی پلچی صوفی دوتو عباس نهر الغبی کو مسوق چپو فاطمه زهرا وقیلو مسوق چپو زینب مدینه دیو چپیا میم حسینی دیو چپیا زحمت تمام بیش مدینی نبیو بی اخلاق زینب ترانتانا زینب میم حسین کواد خلا میم عباس شخصیت با جوانان بنی هاشم شخصیت با مگر یہ زینب کربلای میدانی نو دری یک کو تنها باد زینب میم چوک جندا بر بخواد زینب لروح بکن چی سومد مدینه دیو چپو تانه زینب لچی تماد شمر لعینی تازیانه اشاره بینیون خلالتانا لعین کنی دشمنی نیزو اشاره بینیون زینب لروح بکن چی سومد